دوستا و قمای گل سلام. امروز نه ویدیو درباره تاریخ است، یک بسیار اهم تاریخ که یک کلان حصه عقاید مردم از مورم کسته جور کرده. چرکی ویدیو درباره تاریخ است، هم خاطر ما کوشش نم چرکی نمبر است برای زو سالها که شده و منی از کسته گلوک نامه گلوک جایا است، گلوک واقعات است. هم خاطر ما کسته اونار کسته نوت کرده وردم و این کسته بسیار یک سرسری تاریخ است، صرف یک ما اشاره منم، باقی تفصیل شرکسته شما کسته خودون شما بورن کسته سرچ کن برای تفصیل هر واقعش کسته هر دیتیل شی. بس یک گپ کسته دیوم گپیه که مقصد از این ویدیو کسته صرف نگاهی یک آزر است، نگاهی یک فرد آزر است که مقصد از این است که شاید شما را معلوم شونه که کسته اتیک بله یک واقعی است یا حمله بله یک مردم است یا میخوای کسته یگو عقاید را چالش کنه. نه ما کسته مقصد از ما کسته از این چیزانی است. مقصد از ما صرف از وقتی که ما تاریخ را توغمونم است، چرا شما خبر است تاریخ کسته یک است که واقعات شده، بعضی واقعاتی که مردم توخ کده، بس اونار کسته مردم لیکای کده تاریخ. پس این طرف ما گفته میتونه تاریخی که دزمو رسیده او تاریخ است که او کسته نوشته شده و اون نوشته کسته زیادتر اینترپریتیشنی از اون مردم است که اونا کسته لیکای کده. خب پس اونا کسته این میتونه قد از او واقعا کسته تو واقعات متر شده باشه یا که مطلب اونا کسته نه او تر واقع نشته باشه، اونا کسته اونا کیلو کور کده باشه، پیش کده باشه. پس همزو خاطر تاریخی واقعات ما وقتی که گپ میزنی زیادتر شکسته ای اپینین است نسبت به فکتس، زیادتر شکسته ای کسته اپینین است. اپینین میکس قد فکتس است، ما اینی تر کسته شمار بگم یا ایتر بگی که تشریح یک مردم است از تاریخی واقعات کسته. پس همزو خاطر ما کسته ای از نگاه الهیاتی کسته، یعنی از لحاظ عقیدتی، از لحاظ دینی لحاظ کسته توغنم، از لحاظ یک انسان توغنم. و مقصد از این ویدیو هم است که ما در عنوان یک فرد حاضر یک قومی که از وقت در زوال است و برای کسته یک اهم سوال کوشن مارک است که مو چطور در زوال رفتی و چطور کسته مون تا هنوز نتونسته زی زوال برو بدرشنی و چطور مو میتونه زی زوال بدرشنی. مو کسته از پشت جوابای زی سوالا کسته مو میگشتی. پس یک نگاه یک فردی که تعلق شده تزید در قوم است او کسته همیشه تو خود دیگه اقوام که اونا کسته زمانی که عروج بدن یا زمانی که اونا در زوال رفتن اونا چی کارا کردن و موز عروج از اونا چیز یاد میگیری، چطور اونا در عروج رفته و چطور یاد میگیری و اونا چطور در زوال گرفته و چطور یاد میگیری. پس این امروز نه تاریخ که ما بیان نمی تاریخ یک قوم است، لیکن از دیری از این تاریخ کسته کتاب‌های سه کتاب مقدس کسته، یعنی مثلا کسته تورات و انجیل و کسته قرآن کسته از دیل از یک کلان حصه از کسته برو بدر شده. پس ما کسته از نگاهی چیست تو ما کسته از نگاه انجیل کسته تو مثلا کسته ما از نگاه یک انسانی فرد کسته تو که متبور چرا ما کسته انجیل گپش میزنم خاطر از ما انجیل گپش میزنم چرکی تاریخی واقعات که شده اینا کسته کلان حسی جو کسته ذکر شد کسته من انجیل شده. پس ما کسته تاریخی واقعاتی که من انجیل شده اور از نگاهی تاریخی واقعاتی که شده قزنا کنکشن میدم و نراتیوی که من انجیل است کنکشن اردوش میدم خو یک کسته چی زمانی نراتیو ماده چه شامل شده دیگه مردم چیز میگه اینا کسته چیز میگه. پس ایرم کسته تفصیلا نیست، همونطور که ما قدشما گفتم این کسته صرف یک سرسری نگاه است. باقی ما یک مقصد از ما است که ما یک اشاره منم و شما کسته تفصیل شرکسته یا برای وریفیکیشن کسته شما سرچ کن دیگه شما خودتون خبر هستین که این چیزا کسته بالکل آسانیه. شما میتونین تصدیق کنین فل قراری، شما میتونین فل قراری رد کنین و شما میتونین فل قراری تفصیل شرکسته پیدا کنین. شما صرف یک سری نخ در دو است، بس ما مو سری نخر کسته ما میدم. خب دیگه پس از یک لحاظ کسته ای تاریخ انجیل کسته وابسته در قوم یهود است، شما خودشون خبر انتنسته. پس امزو خاطر ما کسته شما گفته میتن که سرسری تاریخی یهودیار کسته ما امروز قد شما کسته بیانم با اور کسته و تجربات تاریخی اونا کسته چطور جمع کردن و اور کسته در شکل انجیل دادن. خب اولین مردمی که مثلا کسته ذکر شرکی مطلب که شدن کونه ترین کسته او کسته از 2000 تا 1700
ایر کسته در انگلیسی مگه BCE مطلب مختصرش است، یعنی بیفور کامن ایرا کسته. یک زمان کسته ایر مردم کسته BC هم گفته، یعنی بیفور کرایست کسته، یعنی مطلب پیش از پیدایش حضرت عیسی علیه السلام. بزیالور مگه بیفور کامن ایرا. هر دوش یک چیز است، صرف مطلب دو طریقه است که طول کائنات BCE یا BC کسته. خب وقتی که ما در گپ میزدم، خب از 2000 تا 1700 BCE کسته اینا کسته یهودیا کسته در اولین ترین شکلش کسته در صورت قبایل کسته، در صورت قبیله ها اینا کسته از عراق کسته مهاجرت مونن در کنعان ماین. کنعان کسته امروز نه سرزمینی که شما کسته در عنوان فلسطین و چیزا کسته سوریه و لبنان کسته اینا کسته میشنن. خب به هر حال اینا کسته در صورت این قبایل اینا از عراق کسته مهاجرت نه در کنعان ماین و دیگه اینا کسته دمنی ازی کسته ایو دور است که اینا کسته آبای قبایل از نکسته در اینج کسته نامگذاریش کسته که شما امروز کسته کشته میشنوین. مثلا اینا مگه که اولین ترین بابی از نه، یعنی بابی کلان از نکسته، یعنی انسان که او که بنیانگذاری قوم از نشده اور کسته نسبت چرده حضرت ابراهیم علیه السلام کسته میده. و شما قصه حضرت ابراهیم علیه السلام خبر استن که مطلب اینا کسته حضرت ابراهیم کسته که از عراق مایده کنعان کسته اونج کسته مطلب خاتو داشته دیگه در نام سارا بزرگ کسته در خاتو دیگه منن بزرگ کسته در نام هاجر کسته و او خاتو کسته اینا مطلب دینی دیگه مطلب تاریخی چیزانی است، مطلب مو چیزانی در مخالی شما استوریش قصه شرکت درامون و او کسته در بچه خور کسته از هاجر اسماعیل را کسته موبره در کجا در مکه کسته اونج کسته اعلامی در کو زمان کسته بی آب و چیزا بوده دیگه. تو خیلی قصه کسته درو زینج کسته درو شکل کسته میگیره نه علی مطلب منار خمو تاریخی والا تر چیزا نمیتونه ورفای نمیتونه خاطر از لحاظ انسانی والا اگر تو کنی نار کسته تو در عنوان افسانه گفته میتونه که یعنی افسانه هایی که مطلب بنیانگذارای یا هر قوم کسته برای از اینکه بگه هر قوم از مش دور در شکل ما دونا کسته یک افسانه کسته برای خجوره همزه خاطر تاریخی حوالایی که تو زیریزو حضرت ابراهیم رو ثابت کنی کسته وجود نداره. پس در دوران مو میگنی تاریخی او بنیانگذارای بابای از نکسته دمنی بیانی از نکسته مایا او کسته در نام حضرت ابراهیم است، حضرت یعقوب است، حضرت اسحاق است، حضرت اسماعیل است، یعنی مطلب کلان کسته مردم کسته. بس اینا که ما اینا که در کنعان ماین اینا کسته زیادتر مردم بودن که چوپان بودن، مطلب کسته اینا گلای گوسفند کسته داشتن قد خود که وقتی اینا در کنعان ماین کنعان کسته اونجا آلردی کسته اونجا از خود یک سیتی استیت داشتن، مثلا کسته یک حکومت داشتن، یک دولت داشتن که کسته در بنیاد شهرها کسته بودن و اونا کسته از خودون اونا کسته مردما بودن که اونا از خودون کسته خداها داشتن مثل که ایل و مثل که بال کسته. وقتی که نامایه بعضی مردمایی که اینجا مطلب چود عنوان چوپان آماده دن اینا کم مطلب زمینداری منن زیادتر لیکن زیادتر چوپان بودن. بس اینا کسته مردمایش یک بلوکش متاثر میشه از این خداها کسته، خدایی که مردمای کنعان که آلردی اونجا داشتن. بس امزو خاطر بس پیامبرای از ناکی بوده یا فر مثال کسته روحانی پیشواهای از ناکی بودن. بس اونا کش گفته خو یال مردم از مو کسته اگر بوره حصه زو مردم میشه بریزو که مردم خوره مطلب مشناخت چرا چیزیش کسته محفوظ بیله. بس اونا کسته اینا دعوت میداده که مطلب کسته شما طرفی خدا پرستی کسته باین دیگه، مطلب کسته اونار مردم سرزنش میکرده که او خدا هر کسته خدایی که مردم از کنعان است شما رو نار چیزا نکن. بعد اونا کسته از عراق کسته اونا در عراق کسته اونجا مردمای کسته از خودون خو یک استوریا داشتن که اون مطلب استوریا صرف ده حد چیزا نیستن، صرف ده حد عراق نیستن، دیگه جای هم استنال شما منی هندوام کسته است. در اینوانی مثال کسته قصه حضرت نوح، مطلب این کسته قصه حضرت نوح کسته ای پیش از اینکه از یهودیا باشه اینج کسته در اونجی منی تاریخی چیزای مردمای شما مسوپوتامیا میگن دیگه الو مطلب مردمای عراق که اونجا بودن اونا کسته آلردی اور خوب د تفصیلش کسته اونا داشتن که مثلا کسته چطور اونا کشتی جور منن، چطور مطلب خدا دیگه انفار منن و چطور اونا کسته کشتی جور منن و آدم کسته چطور خاندان خور بچاونه و چطور جانورار کسته جمع منن و بعد از اینکه مطلب سیلاب درو بارش کروگ میشه و چطور مثلا کسته پرندار رایی نه که بور بر از پشت سرزمین ها کسته بالکل سیم چیزا است. صرف اینا چکار نه که
برای که مطلب می نریتیو که است اینا منی هم اولنا کتابی انجیل که است در نام جنسیس که است منی که است شامل نه لیکن صرف چیکار نه که اینا هیروای از اون مردمار پس منه هیروای از خود که است شامل منه و خدای از نار که است اونا پس منن خدای از خود که است و جایش که است میرن یعنی یک قصه ای که یک افسانه یک قصه ای که دیگه مردم داشتن ور که است اونا میرن افسانه از خودون که است جورنن به زبانی از خودون که است ترجمه نن هیروایش از خود چمشه خدایش از خود چمشه و این قصه صرف در حد مردم عراق نه بودن از ولا قصه که است دم منی هندوام که است کتابای هندوام است و از ولا قصه که است حتی که مردمایی که بومی منی امریکا و منی استرالیا و اونام که است قصه داشتن که مثلا که است تر سیلاب ما یو که است ایتر که است چه زمانن و دیوم که است قصه که مثلا که است خدا زمین چطور جور کرد عالم مردمایی که منی عراق بودن اونا چر که بت پرست بودن اونا که است برای هر چیز که است خدا داشتن باز اونا که است عقیده از نایی بودن که خدا که است میگره که است انسان را چطور جور نه خدا که است مطلب گلو خدا بودن هر کدام که است یک کار میکنن مثلا که است خدای طوفان مثلا که است خدای دریای فر مثال که است مختلف دیگر برای هر چیز تو خدا داره بازو خدا دیگه کارای زمین را که است باید رن کنه بچلان بازو خدا که است از کارا که است کلو منده مشته بازو نام خو مو که است انسان جور نی و انسان که است مود شکل از خود جور نی که مثلا که انسان ها مو کارای که مطلب خدا مونه هم کارای سخت که است بیل انسان ها کنه بازو خاطر بریزی مقصد که است اونا چیکار نه اونا که است انسان را جور نه باز انسان نشتور جور انسان اونا قد گل جور نه باز اونا که است چیکار نه که یک دن از خدا را که است حلال نه باز از خون زور قد گل که است میکس مونه بازو که است انسان جور میشه باز یهودیا که است ور چطور میگرم مگه بالکل سیم استوری میگرم مثلا که است مگه خدا که است برای که برای بندایش که است عبادت شرکنه برای که است اور که است چیزا جور نه مطلب انسان را گیل جور نه بس د جایزی که مطلب اونا بگه یک خدای که خدای بت پرستار نه رد نه دیگه خدای که مثلا نام یک دانه خدا را لال کده خون زور کټ کا مگه د جایزی که استوریز نه چطور بیان نه مطلب برای مطلب حساب کنو که از خودون خو جور منه دیگر که استم گایی پروردگار که است این چیکار نه روح از خود خور که است دمنیزی خاک که است من دخت بزودتر که است و انسان را که است جور مطلب مقصد دیگه از ما است که این قصه که است پیش از کی منی چیزی یهودیا باشه اینا که است د منی مردمای عراق که است از یالا قصه که است داشتن و می تر که است اونا مگه کی اول زمین که است تر این که است طوفان بود و چیزا بودن بس که است ور که است اونا خدا را کشتن و روی ازو که است یا فرمسال که است مختلف چیزا که است جور کردن مختلف لیرز زمین جور کردن نیر جور کردن خلاصه به هر حال دیگه این مطلب که زمین چطور آغاز میشه انسان چطور که است جور میشه این قصه که است از اول بوده یا اون تر که است قصه حضرت نوح را که است اینا که است از اون قد خودون خمیره بزید چیزا که است اونا آورده بوده بس شما خبر هستن که مردمایی که در من عراق بودن اونا که است اولین ترین آدما بودن که لکایی را ایجاد کردن نور که است در شکلی که مو خطی میخی میگی اونا که است که یونیفرم که است مگه بس لیکن وقتی که اینا مهاجرت نه در سرزمین کنعان ما اینج که است مردمایی که او زمان یال مردمای لبنانی میگه او زمان نه که است فونیشن میگه اونا که است یک نو رسم الخط که است ایجاد نه برای آرامیک که است اونا که است از این رسم الخط را که است از اونا از اونجا میگیره بس این رسم الخط که است اولین ترین چیز میشه که مثلا یهودیا و رسم الخطی فونیشن را که است داوت نه اور که است برای خود که است بهتر منن بس اونا که است اولین ترین چیز میشه که اونا که است لکای کدو که است شروع منه طرف از که است خب حال شما خودتون خبر هستین که سرزمین کنعان اینا که بودن بس چند صد سال که اینا زندگی اینا قبایل از اینا که است کلوم شه دیگه مردمایش که است آبادیش کلوم شه و دیگه اینا که است اوتر حساب کنو که مسائل خوراک و مسائل چیز هم شما شما قصه شم شندین قصه حضرت یوسف را که است شما شندین یا حضرت یعقوب شندین قصه قحطی شیر که است شما شندین بالکل زون مو سیچویشن که است که اینا مستن که است آبادی از که زیاد میشه مردمش که زیاد میشه دیگه ای ضروریات از نار که است کووا که زیر چوپانی که اینا مقدن ضروریات از نار که است صحیح پورا نمیکنه بس لیکن اون طرف که مصر بوده و دریای نیل که داشتن باز اون چی که است دیگه او بسیار سرسبز علاقه بوده و اون چی که است فرست کلاس حکومت داشتن انتظامی زمینه را آباد کردن مثلا که است خوب زبردست انتظام کردن که مثلا کاشتار جمع کردن چیزا کردن مطلب خوب دیسپلین تر حساب کنه خوب ارگنایزد سرزمین که است داشتن و مردماش که است از قحطی که است تیر نمیکرد
بزینا همزو خاطر کسته برای کمبود خوراک کسته مطابق مصریا کسته که مطلب تو لکایی که داکومنتایی که مطلب مصر کردن اینا کسته حمله منه بلی مصر کسته قبایل ازنا کسته بلی مصر کسته حمله نه و مصر کسته جنوبی علاقه مصر کسته میگرن شمالی علاقه کسته توالی شمالی علاقه نیل کسته تا هنوز دگیر مصری عموم نه جنوبی علاقهش کسته اینا کسته میگرن و دزی دورانی که مطلب اینا 100 سال که اونجا حکومت منن اینج کسته چند کارا میشه خب این کسته بسیار اهم برای فهمیدم یک اینا که اولی سرزمین میگرن اینا کسته یک بلوک مردمار کسته مکشن همونطور شما خودشون خبر هستن که هر وقت که کو حملاور چیزی که میماده که حکومت میگرده برای استحکام چیزی دیگه اونا مرتکور بکش خاتونور بکش اولاتای ریزر کسته کلو بکش بس یک بلوک مردمار کسته اینا کسته غلام جور کو د توریزم لیکن اینا یک بلوک چیزار کسته یاد میکنه چرا اینا کسته مردمای قبایلی بودن مردما بودن که زیاتر کارهای چوپانی کسته میکردن اینا که اینج ماین نیچ کسته زندگی شهری یاد میگیره اینج خودشون خبر مصر آباد علاقه بود از خود زراعت داشتن دریا داشتن کانال داشتن کشتیرانی داشتن پیسه داشتن باز مرکزی عبادتگاه داشتن اینا تر مرکزی عبادتگاه و چیزا کسته خود خورید نداشتن 100 سالی که اینا اینج یاد میگیره اینا کسته چند چیز یاد میگیرن یک مثلا کسا زندگی شهری یاد میگیرن چطور یاد میگیرن خانه جور کنن چطور چیزا جور شدن مرکزی عبادتگاه داشته باشن بعد خود بادشاه داشته باشن بعد خود قانون داشته باشن و مصری هر چیز رو کسته ریکارد میکنه لکایم کرد باز اینا کسته رجحان چیز میشه رجحان لکای کدو خو مو قانون بعد داشته باشی و هر واقع کسته مو باید لکای کنه این چیزا کسته از مصری کسته یاد میگیره لیکن برایز نه کسته اینج مسئله چیز بود مو تر که نام مثلا سرزمین کنعان نماده دن اونج کسته اونا کس از خودون خدا داشتن دینج که ما اینجم کس مختلف خدا بودن و فرعون کس خود یک دن از خدای شما قصهش کس خبرن باز اینا برایزی که مطلب قد مصریا مقابله کنه از لحاظ نریتیو والام کسته که مردمایش رجحانش طرف از اونارن باز اونا کسته چیکار نه چرا اونا از لحاظ سیویلایزیشن از نکده مضبوط بود از لحاظ کلچر از نکده بسیار پیشرفته مردم د مصریا باز اینا چیز میگه اینام خو مو خدا داره خدا از مو کسته از سر فرعون کدم کسته طاقتور تر است پس شما اینجا یگو تقابل میگن که شما من قصه حضرت موسی و د مقابل فرعون را که شما دروش میگرین باز اینا کسته بریزی که پروف کنه که مثلا کسی یعنی خدا از مو کسته مضبوط مختلف واقعا قچ قصه نه دیگه شما خودشم خبرن از رد از منیه که مثلا کسته شما موسی دینوانی از اینکه مطلب جادوگرای از نرقش مقابله نه یا دریار مثلا کسته سرخ دلجینه یا فر مثال کسته دیگه یک بلوک قصه کسته بازمزو خاطر د اینچ کسته چیکار میشه د زی دوران کسته اینا حکومت خداپرستی از نه کسته مضبوط تر از خاطر زی میشه چرا که اینا کسته ضرورت داشتن که مردمای کسته طرف چیزا نرن لیکن 100 سال بعد مصریا کسته اینا از اینجی برو بدن مطلب اینا قد زناد وارد جنگ اینا کسته شکست میدن از این علاقه کسته برو بدن و این کسته بسیار یک کلان چپتر کسته جور میشه دمنه انجیل کسته ور کسته اگزوداس کسته میگنی اونا بزو قصر کسته چطور نچر کی مصریا کسته اینا چیز میگفته مصریا کی اونا لکایم کده اونا کسته اینا هایکسوس میگفته هایکسوس مطلب شسته کی بادشاهایی کی چوپان هستن بادشاهی کی چوپان هستن یا ای تر بگی کی بادشاهی کی از سرزمینای غیر مادن بزمزو خاطر بز واقعا مصریا نقل نکینا کی جماعت انت مصر نه چطور ظلما کدن چطور کدن بس مطابق مصریا کسته یهودیا کسته ظالم بودن بس یهودیا کسته وقتی که این سرچ کار اونا کسته ور اولتنه اونا کسته چه جورنه که خو یار مصریا کسته مورمات اینا کسته مردم از مور برد دمنه مصر کسته مور کسته غلام جور کد بچای میل مور کسته انتر کوشت فر مثال کسته مور د سر از مو کسته مور اهرامار کسته جور کد دینوان غلام کسته دیگه اینجا دو مختلف نریتیو خو یک دنیش کست از مصریه که مصریه میگن نه این اهرامار مو جور کده و شرار مو جور کده و چیزا کدین باز یک قصه کست از یهودیه که میگن نه اینا کسته مصریه میگن مور اینا کشتت قتل عام کده 100 سال حکومت کدن د جنوبی علاقه مور کسته قبضه کدن باز مو کسته نار شکست دی برو بدر کده باز اینا کسته اولتیشی تر میگه که مونا مونج کسته غلام منده دی باز یک دنیز مو کسته د عنوانی از بچا کسته و بچاو مشو د خانی فرعون کلان مشو و کسته د نام حضرت موسی کسته وزو کسته مردم از مور مای بچاونه و او کسته انتر دریا کسته بریزو شق مشو از منی دریا کسته برو بدر مشو دگر مو کسته گو آرکیولوژیکال ثبوتی کیزی که مطلب دریا شق دوا شو مردم از منیش برو بدر شده از یل ثبوت کسته تبالی کسته پیدا نشته بزمزو خاطر ای قصر کسته نه کسته و قصر جور و د مقابلی حضرت موسی کسته
اینا حضرت موسی هم اینا کستن مختلف تایپ حضرت موسی وقتی که شما زبان یونانیا کست اگر شما کست گوش کنید یک موسی است که کست شهر جورنه بنیان کست جورنه یک مصر یک موسی است که فرمسال جنرال است که کست مورا افریقایی کست فرمسال کست شکست میده یک موسی است که کست قانون کست میده دلاگی ور کست بس دیگه این کست مختلف تایپ یک موسی است که یک از کلانترین یک از آفدن کلانترین جادوگرای قدیم زمان کست بوده بس همزی خاطر دیگه اینا هم گمو دینوان تاریخی طور پر موجود موسی را توالی در پیدا نمیتونه امکان ازی است که مطلب مختلف و گوار کنار موسی مگه بعضی از نکست از مصریا بوده خودون مصریا بوده نال فرمسال یک از مصریا کست پایتخت خور کست موبر طرف شمال طرف نیل کست موبر اونج کست پایتخت جوړه اینا مگه اورم کست نه دنوانی موسی هم دی گودن جنرال از ناک مثلا مور افریقایی کست شکست میده جنگ افریقایی اورم کست نه کپش میده بهرحال وقتی که مثلا یهودیا ما د قمزی اختصانی مطلب شما خودون چم تفصیل کده گرفته کست تفصیلات زیر کست پیدا میتن بهرحال وقتی که یهودیا کست از منی مصر که برو بدرمشن اینا نه کست قد یک بلوک تجربه داشتن و اینا کست تجربه شهری زندگی داشتن و زمزو خاطر اینا که مایه اینا کست د موجوده کست یروشلم که شما امروز کست مگین ای اولین ترین شهر کست اینا بنیانگذار شد کست و اینجا کست اینا بنیاد چی میله چر اینا شهری زندگی پیش نداشتن که نیم دفعه کست اینا چکار شهری زندگی داشتن بس اموتر اینا کست د ووتر کی مصریا کست خود خو عبادتگاه داشتن کټه کټه بس اینا کست بریس خود کست یک دنه مرکزی عبادتگاه جوړنه امور کی نام کا فرست ټیمپل کست دیگر کست اولین چیزا کست جوړنه شهر جوړنه اولین ترین کست مرکزی عبادتگاه جوړنه وقت کی مرکزی عبادتگاه جوړنه بزی کست شهر دنوان یک شهر مقدس کست جوړ یعنی جایی کی اونا کست اولین ترین مرکزی عبادتگاه از نه د شکل کست مای بس دویم گپ یسته وقتی که نامستن در اونجا موشن اینا که چر که اینا تجربه زندگی و بادشاهی داشتن بادشاه پیدا کردن دیگه مطلب د شهر داشتن شهر خونا بده بو زمان بادشاه داشتن که اونج فرعون بودن د استایل از نکست اینا کست از خود خو بادشاهی نظام کست جورنه و دزی دوران شما کست میگن اول بادشاهایش ما که زواد اینا رو د نام پیغمبرها کست میشناسی د نام سال د نام حضرت داوود د نام حضرت سلیمان کست دیگه یو کست او بادشاه بودن که اینا کست د وجود کست ما نه صرف کست شهر کست یک مقدس جور میشه اینا کست از خود بادشاه بودن و ازی پیش کینا تر د شکل قبایل بودن یک 12 قبایل کست اینا کست چیکار میشه که د شکل یک قوم کست اینا د وجود کست ما البته بعدان کسته وقتی که اینا مثلا قد یونانیا که روی دروی میشه خو قصر کسته بیل ما بعدن بگم چرا که ما کسته درو جب مزلیات چیزا کسته ما دایت چون باش ما کسته دوباره طرف بادشاه های از نه کسته ما این وقتی که اینا قد یونانیا که روی دروی میشه او تجربه کسته اینا کسته کدام طرف مبره به هر حال خب بعد از وفات حضرت سلیمان کسته اینا کسته یهودیا کسته منی خو دو تقسیم میشن مردمایش که مثلا کسته د شمال بودن نه کسته اونا جودیا جوړ میشن نه که د جنوب بودن نه اسرائیل جوړ میشن بزین چې کسته چکار نه که او زمان کسته د علاقه که مطلب کم علاقه عراق و کم علاقه سوریه کسته اینجا کسته آشوریا بودن اسیرینز که مو د زبان انگلیزی کسته ممکن وقتی که اینا منیخ تقسیم میشن دو گروپ که میشن اینا کست حمله نه و جنوبی علاقه از نه که مثلا کست اسرائیل بودن و کست علاقه میگرن قبضنن و یک بلوک مردمای از نار کست از منی شهر کست برو بدرنن و این چیکار میشه و این منی تجربه از نه کست یک چیزی دیگه کست میده او تجربه چیز است مگه یار تو که مو که از خدا نافرمانی خدا را کردی مو کست منی که تقسیم شدی یک قوم بودی نه مثلا نه کست دینوان یک قوم دیگه یک شهری زندگی اختیار کردن بادشاه از خود داشتن یا اینا دو تقسیم شدن جودیا و اسرائیل کست اینا بزینا مگه چیکار میشه که این نافرمانی خدا بود به زمزی خاطری آشوریا که بلیز مملکتن یک است سزای آسمانی است یعنی سزایی که مطلب از طرف پروردگار دینوان نافرمانی داد شما وش نه قصای که مگه اقوامی که نافرمانی کردن خدا اونار کست مختلف سزا میدن یک قصه کست اینا مردمایی که چیز دارن باور دارن که انزین جماعی اینجا اول نه دفعه اینا منیخ تقسیم میشن و یک قومی دیگه کست آشوریا مای حملنن یک شهر از نار کست میگرن مردمایش کست قتل عام من یک بلوک مردمایش کست از منی شهر کست برو بدرن شهر کست خراب منن برحال یک سی شهر کست اونا دجاج کست ثابت کست مومنن تا نوزر کست خب
باز چیکار میشن که در سال 597 تا 587 پیش از BCE کسته باز یک بادشاه دیگه کسته بادشاه بخت النصر کسته مو بخت النصر دوم کسته که کسته بادشاه بابل بوده که امروز نه عراق مو گپ شمیزنی بادشاه بابل کسته حمله نه مثلا اینا خو اشوریا که مملکت تو کسته صرف جنوبی حصے از نار کسته گرفتت نه که مطلب اسرائیل هم دیگر شمالی از نکسته جودیا بوده او کسته بچاو بوده لیکن بابلیا کسته بادشاه زو بخت النصر دوم کسته او که حمله نه او کسته شمالی علاقه هم کسته میگره شمالی علاقه هم کسته میگره و یروشلم را کسته چزنن کسته تبانن و اول ترین مرکزی عبادتگاه کسته نه جور کده یعنی فرست تمپل کسته اورم کسته مثلا تبانه باز امزو خاطر کسته و زونچ کسته هر چقدر که بهترین از نبودن مثلا الیت کلاس نبودن هر چقدر که عالمای دینش کی بودن مثلا کسته حکمرانایش کی بودن و علمایش بودن اونایی که مطلب کسته بازرگانایش بودن یا فر مثال هنرکارایش بودن هنرمند افراد بودن هر چقدر که مطلب یک چیزی که یک قوم رنگانه نار کسته تمامش کسته جمع و نار کسته قد خود هم میرن د بابل کسته میرن باز اینجا د بابل که میرن اینچ کسته یک نو شناخت منیز نکسته شامل میشن اول دفعه کسته اینا اول دفعه اینا کسته گوز خود دیگه ملک ندارن چرا که اینا یه دفعه آشوریا کسته جنوب شرمیزنه بابلیا که ما شمال شرمیزنه باز اینا کسته تمامیش از منیز و شهرها کسته برو بدر که صرف مردمای عادی عامه که مثلا از روخش اونجا اشتن که مثلا زمینه را چیزا کنن کشتکاری کنن و غیره کنن خلاصه کسته مو الیت طبقه از نار کسته اینا تمام شد برداد باز امروز خاطر نه دیگه گو حکومت فانکشنالی که حکومت ناس خود نداشتن یا گو دولت نداشتن گو سرزمین نداشتن گو مرکزی عبادتگاه نداشتن و این تجربه کسته برای ذهن از نا کسته بسیار کسته اثر انداز میشن و این او دور است که پیغمبرای ظهور مونه از منیزنا که اونا پیغمبرای پیشنگویی است اکثری پیشنگویی که شما دمانه انجیل که شما میگرنین و او کسته بله پیشنگویی مسلمانان بسیار اثر انداز میشه گلو پیشنگویی که شما درباره مسلمانان دارن درباره آخرت دارن درباره آخر زمان دارن یزید دور است باز اینا کسته اینجی یک بلوک پیغمبر ما یک دنیش شما خبرن نام دانیال است کتاب عالم کسته خبرش در ایران است دیگه نال کسته فر مثال دیگه اینچ کسته اینا چرکی مردمایشی اینچ که ماده نا امید چیز پیش رفتن دیگه نه تو یک دولت دارین تو زیر دیست دیگه مردم هستی و نه تو مرکزی عبادتگاه دارین باز یک مردم است که اونا کسته مختلف از خداها داشتن باز امسی خاطر خداها از نار کسته رد نه باز اینچ کسته اونا هم قصه مثلا تاور آف بیبل را کسته اگر شما شنده باشین که مگه اینا چی کسته اینا کسته اینا میخواستن کسته گو تر کلان عبادتگاه کسته جور کنه که او مثلا زینه والا در دور ولا شما تاور آف بیبل که شما سرچ کن که اونا میخواسته د آسمان برن یعنی مطلب د خدا برسن د توریزی تمپل کسته لیکن وقتی که اونا مثلا بسیار که د بلندی رسید بس خدا کسته اونا را زبانه از نار کسته مردمایش مختلف زبانه جور کرد و اونا قدیریخ دیگه گپ زدن میتونست بزی تر کسته مردمایش کسته تیت میشه دیگه یه قصه کسته از مدیل ازو کسته میگره و از تمام کلان گپ که اینجا میشه گبی پیشنگویا میشه که اینا مردمایش کسته دیل میده یا گلو پیغمبرا مایه که اونا کسته ویژن میگرن مثلا خواب میگرن د بیداری خواب میگرن که انتر میشه و اونا کسته چکارن دیگه کسته و نه صرف کسته باز دیوم گبی است چرک مردمایشی دیگه عبادتگاهش رفتت چیزیش رفتت باز اینا خو عادتای لکای کدور یاد گرفته از پیش مصریه کسته باز اینا چکارن که اولین دفعه که اینا مت کوشش نه امی قصه هایی که شدن مثلا کسته قصه که ما شمار گفتم که مطلب فاوندینگ فادرز کسته اونایی که مطلب تشکیل دادن مثلا کسته حضرت ابراهیم و کسته ایساق و مثلا کسته اسماعیل و دیگه این مطلب کسته یعقوب و باز او فاوندینگ کسته باز اونایی که مطلب پیغمبرایی که زوبات ماتن مثلا کسته مثل موسی وری که اینا مثلا نجات دهنده بوده دیگه از مصر کسته که اینا از اون شکست مخرم برو بدر میشن و دیوم کسته و پیغمبرایی که حکومت کده بله از نکسته مثل سلیمان داود وری کسته باز اونا کسته نصیر و قصار کسته نالکای کدو شروع نه دیگه کسته اینا پیشنگویایی که در آمشه اینا هم کسته اینا کسته جایی که نبا مو میگنه که اولین شکلای انجیل کسته شکل میگرن
و از خاطر زوم اینا برزنا اهم است چرا نام مود سرزمینای بیگانه است دیگه اینش کست مو قوم و کست محفوظ کست بومنه و پس بریم زو که مطلب چیزا کنی نا کست جماوری چیزا جماوری انجیل کست شروع منه تا چیکار میشه تا که مثلا کست اولین ترین چیز یک از بادشاهی کلانی هخامنشی که شما خود نامشون خبر هستین در نام کوروش کست یک از کلانترین بادشاهی که در منی ایرانیا کست اونا بسیار بسیار بلیزو کست فخرنن کوروش کست در سال 539 کست بلی بابل کست قبضانه و شما کست اگر شما این پرسپولیس ایران کست شما نقاشیشم کست توخکنین اونا کست شما میگن مختلف اقوام مختلف مثلا بادشاهی مختلف اقوام از مختلف عقاید مختلف قسمای توفه کست میره در دربار بادشاه کست بس کوروش یک خوبیشو داشته که مردم را در عقیدش کار نداشت هر کس گفته خو شما هر چی مذهب شما است هر چی قصد که رنگ ثقافت شما است شما دمزو طرز عمل کست زندگی میتن صرف اموده که مطلب میسی و کمرانیش باشین و تکس شرکت جمع کردن بیرن بزمزو خاطر رو کست تنیسته و قسکلان سرزمینی که مطلب یک طرفش در عراق دیگه طرفش کست در مصر است دینی پورا علاقه کست نه زیر دست شدن و اینچ کست یک بسیار اهم دیگه است که مثلا دزی تاریخ و تعلق نداره و او کست زبانی آرامی است یعنی مطلب بادشاهای هخامنشی کست فارسی گپ میزدن لیکن اونا لکایی از اور کست دزی زبانی جدیدی فارسی زو لکایی نمیکردن زیاترش کست شما میگن انگای خط میخی هم لکایی کرده و او زمانی زبانی آرامی مطلب کافی چیزش داد از مردم کست تمام شی از عراق گرفته تا مصر مردم تمامی می زبان کست گپ میزد بزمزو خاطر اونا کست د زبانی آرامی هم کست لکایی هم کست میکرد شما کست میگن خط میخی هم استنال مثلا شما چیزر که میگن اسکرول زیر که شما میگن یا فرض مثال یک دانه خازی گیلی والا کست حکم نامه زیر که شما کست میگن کست اور شما تو کنو د خط میخی کست لکایشته لیکن از بعد یک بلوک فرمانه دیگه شما که میگن در زبان آرامی لکایشته چرا که آرامی کست زبان فارسی نبوده مطلب زبان لنگوا فرانکا یعنی مردمایی که مختلف علاقه زندگی میکردن در زبان گپ نه بلکه زبان آرامی بوده که تمام مردم در زبان کست گپ میزدن پس زیادتر فرمانای بادشاه کست خودونی حکمرانایش مثلا کست الیت کلاس شی در فارسی گپ میزدن لیکن کونه فارسی دیگه مثلا کست از بعد شر پهلوی مایا از بعد جدید چی این فارسی که ما میگن او زمان کست وجود دزی شکل کست وجود نداشته بهره ما خالی گفتم یک اینی قصرم کست ما قچمو بیان کنم نه که شما مطلب یک بلوک سنگار میگن که در منی قندار یا فرانسه منی باز علاقه زرجات که مثلا در زبان آرامی لکایش ده خالی شما بگم که مثلا کست زبان کست کافی در مختلف علاقه کست لکای میشه خب بس ای کوروش کست که ما وقتی که با بیبلان را که میگره یا فرض مثال بابل را که میگره بس اینار کست آزاد نه و اینار اجازت میده که اینا کست واپس بوره در کنعان بوره و اونا که اونجا مورن اینا کست واپس مورن و شهر خور کست دوباره آباد نه شهر آباد نه و دیومنه مرکزی عبادتگاه کست جور بس امزو خاطر کست اینا مطابق انجیل کست یهودیای ترسیدن که کوروش کست نو کست مسیحا بده ایر کست خدا رای کده که مثلا کست شما بورین کست نچیزه کنه یعنی یک تصور نجات دهنده مثلا یک تصور منیز نامد نه که فرض مثال اگر نافرمانی کدی شما منی خو تقسیم شدین شما رو بلیشم عذاب الهی مایه نه بزینال کست اینا گفتد خود دزی دوران وقت عذاب الهی مایه وقتی که مطلب تو طرف پروردگار خو رجوع کردی پروردگار مدد کردی پروردگار کست تو برایت یک مسیحا کست رینه ای کانسپت مسیحا کست از کوروش مایه از زمان کوروش کست بزی ایده مسیحا کست دمنیز نه کست شکل میگره بزینش کست چیکار میشه که شما خودتون خبرین که از بعد که اینا واپس مورد شرق چیزنن از بعد دمنی یونان کسته منی چیزه کسته یک نو بادشاه کسته ظهور نو مطلب یونانی بیسیکلی خو نبوده لیکن مو کسته اور یونانی آل کسته بادشاه او کسته سکندر اعظم شما خودتون خبرین دیگه او یونان میگره از بعد کسته ما دیگه یک پرازی علاقه میگره یه علاقه که مثلا کسته کنعان که مثلا یهودی همشته یه علاقه میگرن اینا کسته چیزرم میگره مصرم کسته میگره بزرگ بعد ما ایران رم کسته پوریزی علاقه کسته میگره و شما خودون چون کسته قصهش کسته خبر هستن
و در او ای که مطلب وقتی که چیزا میگذره سکندر اعظم که پورا کلان علاقه که میگذره ای کسته چی رنگ تبدیلی آمده از تمام کلانترین تبدیلی که در من ازنا میره او کسته شهر اسکندریه است الکساندریا که ما شما کسته ممکن بس خاطر روزوم وقتی که مطلب خودی مطلب چیزا که جور منه خودی حساب کنو که قصر که جور نه منی قصر کسته اونک بسیار کلان لایبرری داشتن و او کسته علمای از منی پوری دنیا کسته بهترین علما کسته اونا کسته جمع کردن و کتابی از هر زبان و از هر چیز کسته نه جمع کردن اون کسته از منی بابل از منی آشور از منی ایران از منی مصر از خود یونان از هندوستان از هر جای کسته اینا مختلف کتابار کسته بس چرکی یهودیا کسته وقتی که نا کسته بله مصر حمله کردن یهودیا کسته در عنوان فوج کرایه ولا فوجی کسته قد فوجی سکندر کسته شامل مشن وقتی که نا مصر میگرن بزور کسته دمنی علاقه الکساندریه شهر که جورنه یک ملک یهودیا کسته نا چکارنن در عنوان پاداش کسته اونا کسته زمین میدن و اونا کسته یک کلان حصه الیت گروپ از نا کسته سامشون و اونا کسته زبانم کسته زبان چیز میگرن اونا کسته زبان یونانیار کسته اختیار منن باز امروز خاطر وقتی که اونا یک الیت گروپ شو بودن باز کسته حصه زبان از نا کسته مشن باز نه ضرورت میشه که مو کسته مو کتابی تورات خور کسته مو د زبانی چیزا کسته شامل کنی د زبانی ترجمه کنی د زبان یونانی چرک اونا زبان یونانی کسته اختیار کرده بودن باز امروز خاطر نه کسته اولین ترین انجیلی که مادر مینگرنی او کسته د اینج کسته شکل میگره او کسته د شکل یونان کسته و د لایبرری الکساندریا کسته باز امروز خاطر شما مینگرنین که نه صرف اون هر چیزی لکایه خودون که داشتن باز اونا کسته دوباره ری انترپریت منه گلوک چیزار کسته اینان دنوان مثال کسته دنوان مثال چکار نه که چیزا کسته مثلا د منی یونانیا کسته کلانترین فلسفرش کسته شما خبرن افلاطون است و افلاطون کسته یک کتاب یک قانون میده نه مطلب کسته چیزر کسته باز اینا هم کسته مگه خو مو کسته باید یک قانون مو باید انجیلی که مولکاینو بریزو کسته قانون داشته باشه و اونا کسته چکار نکیم مگه خو مو گفته نمیتن که افلاطون باز نام خو مو قانوندان کیر بده باز نه کسته حضرت موسی از خاطر نه که شما قانونی که حضرت موسی چه زنم تو اگر میچ کنی چی کار میشه قانونای افلاطون بالکل سیم بالکل یک چیزه صرف مثلا کاپی پیست نه صرف کسته نام شرکت بدلی نه باز امزو خاطر کسته او د نام افلاطون را د چیکار نه که د نام حضرت موسی میده دیگه علی مطلب شما خودون چم کسته بورن چیزا که یک گلوک چیزی اسکالر چرکی حضرت موسی بسیار بعد ما حضرت موسی کسته کو نامش کسته 200 یا 270 سال پیش از چیزا کسته یعنی پیش از کامن ایرا کسته پیش از پیدایش حضرت عیسی علیه السلام کسته نمایش کسته تر پیدا میشه لیکن افلاطون خودش که بسیار کسته پیش بوده چند صد سال پیش کسته بوده پس ایتر نمیشه که مثلا کسته افلاطونی که چند صد سال پیش بوده و قانون کسته حضرت موسی که چند صد سال بعد از اون ور کسته گرفته باشه پس همزو خاطر نام گو قانون را کسته اینا از اونش کسته گرفته چرک کتابای یونانی دمنه الکساندریا بوده اونا کسته از اونش کسته ور کسته گرفتن خب یکی کسته بسیار اهم و دوم کسته چرک یونانیا کسته بله دانایی کسته دانا بودن بله ویزدم کسته بله بسیار زور میده او آدمایی که اونا فلسفرز که داشتن فلسفیایی که داشتن اونا در عنوان انسانای دانا بسیار زیاد برزنا احترام قائل بودن از خاطر یهودیت تو نخو بریزمو کست انسان دانا کدام میتونه باشه بزنا که میگشت تو نخو مخ و گو ترخونه داشته بزنا چیکار نه که یک دنیزی بادشاهی که انتر ما شمار گفتم زمان که اینا از من مصر برو بدم شنو از خودون خو شهر جوړنن و مرکزی حکومت جوړنن و مرکزی عبادتگاه جوړنن دیگه اون از خود بادشاه منی گزو بادشاه کست حضرت سلیمان است بزنام خو سلیمان کست انتر دانا آدم است بزو ویزدم اف سلمان را کست نه کست بیسیکلی از اون چی کست چه زمان خب دوران یونانیا کست بسیار بریزنا کست زبردست دور کست بوده تا چکار میشه تا که زمانه کی رومانز ما رومیا کسته چکار نه رومیا که ما یه علاقه کسته قبضه نه هم یه علاقه که کنان بودن اینا کسته دوباره قبضه نم ترش خبر هستن مصر اونا قبضه نن یه علاقه زنار قبضه نن رومیا کسته
بس وقتی که مطلب علاقه نار که قبضنن بس یهودیا کس خلاف رومیا کس بغاوت نشم قصهش خبر ما تیز تیز دارم میگم دیگه بس رومیا کس د جواب از چکارنن که اینا کس دوباره ماین امو دویم ندفه که اینا مرکزی عبادتگاه جور کردن یعنی سیکند تمپل اورم کس نام از تبانن بس د زی دوران کس اینا دوباره امو چیزی که مثلا متر چرکینا دوباره مرکزی عبادتگاهش از بین مورد دوباره کستنا زیر دست یک حکومتی استن که مطلب حکومت مثلا حکومت رومیا دیگه حکومت زور و جبر کسته بوده بس اینا کسته واپس امو ترکینا مثلا بابل کی بودن زیر دست یک حکومت کسته بودن که مرکز عبادتگاهش تباشته در اون زمان کستنا یک پیشن گویام کردن که گو مسیحا مایه بس کروش مایه بس اینا کسته دوباره کسته مو انتظار که خونج گو دن مسیحا مایه مثل کروش وری کسته اینار کسته زیر دیستی ظالم حکمرانا کسته اینار کسته بچاونه یعنی یک موومنت کسته شروع میشه یک تحریک شروع میشه تحریک مسیحا ایناس پشت گو مسیحا کسته بودن و او مسیحا کی ما او مسیحا کسته حضرت عیسی علیه السلام وقت حضرت عیسی علیه السلام دنوان مسیح کسته یعنی دنوان مسیحا کسته دیگه رومیا شما خودشون خبرن کسته اور میگره سلیب منه بازیالی دیگه یک کسته بعد از یالی مسلمانان گو فوت نکده دیگه نام گنا و فوت کده ایسا هم گه خب بعد از وفات از او کس یک نو دین کس زی شکل میگره که نام گنا این مسیحا کس واپس مایه امی ترکی مطلب دنیا پر ظلم شی واپس مایه و ای کس یک حکمرانی مثلا کینگدم خدا را کس دبلی زمین کس تشکیل میده یعنی جنت را بلی زمین کس دوباره کس تشکیل میده دیگه یک نو دین کس دل زبرو بدم بس از دیل امزی مسیحایی موومنت لیکن تسلی نمیشه مردم چرکی مختلف حکومت‌ها میمادن از دیل ازو کست یک نو مذهبی دیگه مایه که مطلب شمار خبرن که مذهب اسلام است بالکل دبلی امزی سیم تردیشن یهودی و عیسایی کسته مطلب خودشم خبرن که از خود یک مختلف ورژن و امو امید مسیحایی کسته من اسلام هم است نه تو اسلام کسته یک دینی مسیحایی است چرکی اونام مگه نی وعده پروردگار است که مثلا کسته برای پوری دنیا کسته حکومتی مسلمانان میشه و مدیو کسته در ترکی میشه که حضرت عیسی علیه السلام دوباره مایه و امام مهدی کسته دوباره مایه مطلب یک مسیحایی خیالات کسته از منی یهودیا منی نو مذهب از اون مذهب کسته در یک نو مذهب کسته نالموم در دوری مسیحایی والا کسته زندگی یعنی از لحاظ عقیدتی کسته اون هم ترکی انتظار نی حال دیگه مثلا هم ترکی برای یهودیا یک دیونه کروش نماد نال تبال برای مسلمانان کسته تبال گو دیونه کروش کسته یک کروش دنوان یک مسیحا کسته نماده دیگه مردم کسته انتظار نه که گو دن مهدی کسته باید دیگه ما خو مقصد دوباره کسته مگم ماش کسته ویدیو خربان دوباره کسته ما مگم مقصد از ما کسته اتیک بری و عقیده نیسته بلی کو قوم نیسته خب بس دل ازی کسته مو چیز یاد میگیری مقصدی از ما چیز بود مقصد از ما بود که توخ کو قوما کس از منی عروج و منی زوال ماین و زندگیش کس مختلف میشه نه مطلب تو یا هر قومی که شروع منن خامخا دیگه زندگی خور از منی نیمه قبایلی ولا قبایلی ولا شکل شروع نه نیمه قبایلی شروع است شهری زندگی نه است از خود خو یک ملت دولت کس شروع میشه و لازمی است منی اختلافات نه دولت شکست مخرن دیگه خوام ماین بلیزنا کس قبضنن از دست کس مورن و او دوباره کسته میگرندگی مطلب منی زندگی تمام بخوام کسته سلسله مایه مطلب تو گی شکست مخری و دوباره کسته بلی پاخمنی مقصدی است اگر تو لکایی که رفتی یک و دیوم کسته تو د جایزی که مو چیزا کنی شناخت خورو که است مثلا تو نگاه منی نه اینال فرمثال مردم از لحاظی فرهنگی مطلب نه چقدر مطلب زیر ولیز نکسته چیزا بوده اینال شما خودون شما توکن وقتی که نه قد مصری رو درو میشه مصری از لحاظ فرهنگی از نگه بسیار زور چرکی نه چوپانی والا چوپان قبایل بودن دیگه و در مقابلش مصری کسته بسیار کهنه بسیار شاندار کسته اونا حکمرانی داشتن و بسیار زبردست از خود هر چیز منظم ارگنایز کسته بودن از خود زبان و قانون و هر چیز که مطلب تو بگی دیگه مطلب در عنوان یک سیویلایزیشن بوده دیگه وقتی که ناقض نامشه بریزی نه خود محفوظ بیلن اینا کسته چیکار کی از خود خمون نریتیو زنار میگیرن و کسته د اولټنه اپوزیت نه تا که مطلب برای مردمای سوچون قد مردمای کنان که روی دروشتن و از خود مختلف خدا داشتن تو خنا همین که مطلب نه خدای واحد که مطلب تو و اور تو نمیگرنی ایر که میگرنی نه کسته د جواب از قوما کسته مردم هم مطلب د جواب از کسته مطلب اونایی که
چیزا مطالعه نمونم که در جواب زنه کسته و در وجود ماده و شما خودشون خبرین وقتی که اینا در بابول مورن در بابول هم کسته چطور اونجی چکارن که یک نو موومنت کسته میرن و او موومنت مسیحایی است مثلا کسته در بنیاد پیشنگویی کوشش نن که چیزی مردمای خورا کسته زنده بیله مطلب کسته سپریت مردمای خر کسته روحی مردمای کسته زنده و ثابت کسته بیله و وقتی که گو بادشاه کسته ور نجات میده و بادشاه مگیر مر کسته او مگمر اورا مزداری کده یعنی خدای زموره کده نام گنه نه تور خدای زمو کسته ری کده برای نجات دهنده و از او بعدم که اونا کسته شکست مخرن اونا کسته از پشت یک نو مسیحا کسته میگشتن و دازو امید کسته مردمای خر کسته یک جمع منن جورن و امی که مطلب اینا در چیز رفته یک پوینتش که ما میخواستم بگم امی که مثلا اینا در بابل که رفته وقتی که مثلا اینا حکومتاش از دست رفته دولتاش پیش رفته مرکزی عبادتگاهش از پیش رفته اینا گفتند مطلب منی زو پیشنگویی کسته یر پیشنگویی میکرد که مطلب خدا مور وعده داده که ما واپس طرف از سرزمین موری و وقتی که وروش کنار نجات بدن و واپس طرف سرزمین کسته که اینا مورن دیگه نام که توخ بینی مطلب وعده خدای وعده که پروردگار قدس مدت او صادق شد و زمزو خاطر اینال دوباره توخ کو اینال دوباره که اینا ماین توخ مقصار کسته بریخ کسته چیزا منه پس مو کسته چیز از این کسته نتیجه میگیره نتیجه است نه که او هر رنگه که مثلا تاریخ را مردما که لکایی نه لازمی نیست که مو کسته تاریخ رمزولی یاد بگیری تو زمار کسته میتونی از خود یک شناخت جور کنی و تو تر میتونی شناخت نگاه جور کنی که واقعاتی که در دنیا مشهر تاریخ که مردما لکایی نه تو اینترپریتیشن است تو چیز است تو از کدام نگاه کسته تو اگر تو برای مردم از خود کسته یک نگاهی از نقطه نگاه از خود کسته تو برای خود که تو دشتی تو کسته میتونی شناخت مردم خور هم نگاه کنی و هم او نظریه نگاهی که مردم است تو هسته اور کسته تو میتونی دیگه مردم هم کسته تاولش کسته کنی یعنی دیگه مردم هم کسته تو ازو متاثر کسته کنی اما در که شما میگرن از دیلی از او دین کسته نال تو خود دو دینی دیگه ممادن که دو دین کسته دینایی که منی پوری دنیا کسته درو پیلاو شدن دوستا کسته لازمی است بسیار حساس موضوع است از بنیزی کسته لازمی است مردمان نمگم که از مایگری کن ما لازم ندارم که شما قد از مایگری کنین شما گرگو سوال دارین شما اعتراض دارین شما بهتر ایدیا دارین شما گو سجستشن دارین از ما کسته بیرسن ما کسته خوشحال میشم یک جهان تشکر